فراد نظام و مرش تانتنهی موافق راتو در یک مسافه معین راتای اول راست دیگران بر راست کرد توجه بر راست با قدم مرش تحت ساز و نوای ارکستر حربی نفسی و زیر راهپلدی پرچمبردارانی راتای قراول فخری نخست به میدان نظامیان جوان و نورس یا خود شنوندگان لیسه حربی وارد شدند. داوطلبان به لیسه حربی در سن 15 سالگی شامل شده. آنها بعد ختم این مؤسسه میانه تعلیمی حربی برای ادامه تحصیل و دانشکده حربی وزارت مدافعه و آموزشگاه‌های عالی حربی کشورهای به ما هم پیمان فرستاده می شوند. تربیت گیرندگان لیسه حربی همچون افسران آینده بهر رشد و کمال منبعه قوه‌های مسلح دولت صاحب استقلالمان زمینه استوار می‌گذارند. با قدم‌های صفی در مرکز میدان افسران و سربازان گواردیای ملی جمهوری تاجیکستان قدم می‌زنند. گواردیای ملی واحد مستقل حربی تعینات مخصوص بوده وظیفه‌های مهم دولتی را به ذمه دارد و در سیستم یگانه امنیت و دفاع از کشور آمادگی بلند جنگی را دارا میباشد. این ساختار ترکیبی قوه‌های مسلح با فرمان پرزیدنت جمهوری تاجیکستان ماه ینوری سال 2004 در زمینه گارد پرزیدنتی تأسیس یافته است. گارد ملی چهره حامیان وطن، گارد ملی قدرت بازوان وطن، گارد ملی پاسبان سران وطن، گارد ملی عبرت صفکشان وطن. با دلی پر ز مهر و وفای وطن شعله بارد ز چشمش صفای وطن. در درفشش ظفر در قدومش هنر او قدم میزند در دفاع وطن. در این پرد حربی هیئت شخصی گواردی ملی را بتالیون قراول فخری، هیئت فرماندهی افسران، جزء و تام‌های تعینات مخصوص و سربازان قسم و واحدهای نظامی آن تشکیل می‌دهند. خدمتچیان حربی گواردی ملی برای پایداری صلح و ثبات در تاجیکستان عزیز کارنمایی‌های زیاد نشان داده هیئت شخصی آن در حفظ همه مظفریت‌های استقلال دولتی دائما آماده‌اند. حالا به میدان یک گروه سابقه‌داران قوه‌های مسلح وارد شدند. هنوز از روزهای نخستین کسب نمودن استقلال دولتی سابقه‌داران قوه‌های مسلح در هیئت ساختارهای قدرتی کشور برای حمایت منفعت‌های ملی تاجیکستان محبوب خدمت‌های بی‌سابقه نمودند و امروز نیز آنها در یک صف با محافظان وطن برای رشد و کمال منبعه ارتش ملی و در راه بلند برداشتن اقتدار مدافعتی کشور قدم‌های استوار می‌گذارند.
اینک زنان و بانوان قوه‌های مسلح کشور، ساختارهای قدرتی و مقامات حفظ حقوق مملکت ای هم در مرکز میدان قدم میزنند. باعث خوشنودی و سرفرازی است که امروز زن و مادر تاجیک در برابر محافظ وطن بودن همزمان رادمردان حقیقی را به دنیا آورده، آنها را در روحیه آر و ناموس جوانمردی به کمال میرسانند. در سیاست اجتماعی دولت و حکومت تاجیکستان به مسئله بلند برداشتن مقام زنان و بانوان در حیات جامعه دقت جدی داده می شود. در ظرف 30 سال استقلال دولتی، زنان و بانوان و مادران تاجیک نه تنها در صف قوه‌های مسلح خدمت صافدلانه و صادقانه می نمایند، بلکه آنها در تمام بخش و ساحه‌های جامعه امروزه کار و فعالیت نموده مقام و منزلت خاصه را صاحب گردیدند. دولت و حکومت جمهوری تاجیکستان علل خصوص سروری غمخوار تاجیکان پیشوای ملت محترم امام علی رحمان زنان و بانوان مملکت را همه جانبه دستگیری می کنند و برای بهداشت وضع اجتماعی و اقتصادی و زیست و زندگانی شایسته آنها در مملکت تمام تدبیرهای ضروری را راه اندازی می نمایند. باعث افتخار و سرفرازی است که زنان و بانوان و مادران تاجیک امروز در قطار مردان بهر بلند برداشتن قدرت دفاعی کشور، رشد و نموی قوه‌های مسلح و در تعلیم و تربیه سربازان جوان عزمی قوی و رسالتی بی‌نظیر دارند. قسم به نام مادر و به ملتم، قسم به نام سرور و به دولتم، قسم به قطره‌های خون پیکرم، قسم به هر مقدسات کشورم، کنیم لازم آیدا نثار جان و تن برای حفظ مرز و بوم این وطن. قسم به پرچم و نشان تو، قسم به مغز ریزه های نان تو، قسم به عزم خلق صلح پرورم، قسم به سرزمین وحدت آورم، به نقد جان قسم به او وفا کنیم، وجود خود به هستیش دفاع کنیم. اینک در میدان افسران و سربازان قسم و واحدهای نظامی قشون‌های خشکیگرد قوه‌های مسلح قدم میزنند. ریاست قشون‌های خشکیگرد در تابعیت وزارت مدافعه جمهوری همچون ارگان راهبری کننده این نوع قوه‌های مسلح سال 1997 تأسیس یافت، ولی اکثر قسم‌های نظامی که در هیئت آن فعالیت می‌کنند هنوز از روزهای اول تأسیس یابی قوه‌های مسلح بنیاد یافته محک اساسی ارتش ملی تاجیکستان را تشکیل دادند. قشون‌های خشکیگرد از سیرشمارترین نوع قوه‌های مسلح به حساب رفته 70% شماره عمومی ارتش ملی تاجیکستان را تشکیل می‌دهند و در هیئت آن جزء و تام‌های پیاده نظام، سواره تیرانداز و نیروهای پرقدرت و معاصر تانکی و ارتلری فعالیت می‌نمایند. این نیروی از هر لحاظ مسلح و مجهز ارتش ملی با آماده باشی بلند جنگی در حمایه همه دستاوردهای بی‌نظیر استقلال ملی سهمی باسزا دارد و در سمت تقویت بخشیدن اقتدار مدافعی کشور عزیزمان نقش کلان می‌بازد. سربازم و سربازم، شاهینم و شهبازم، حامی وطندارم، در حفظ او سربازم. سربازم و سربازم، تنکیست و تیراندازم، پرچم و نشان دارم، با کشور خود نازم. سربازم و سربازم، میری شب و در تازم، مرز و بوم کشور را پیوسته نگه سازم. سربازم و سربازم، یک حامی جان بازم،
در حفظ وطن مادر این سر فدا سازم. حالا در میدان افسران و سربازانی قشون‌های زود عملی قواهای مسلح قدم میزنند. قشون‌های زود عمل با فرمان پرزیدنت جمهوری تاجیکستان ماه سپتامبر سال 2003 در دایره نوسازی قواهای مسلح جمهوری به زیاد نمودن شماره عمومی ارتش ملی تاجیکستان صورت گرفت. به هیئت آن بریگادای حمله‌آور دیسنتی ضربوی، بتالیون صلح‌جویانه، تیراندازان کوهی، حزب‌های نظامی تعیینات مخصوص و یک قطار جزو تام‌های دیگر شامل گشتند. هیئت شخصی قشون‌های زودعمل از روی برنامه تقویت داده شده آمادگی جنگی تعلیم و تربیت داده می‌شوند. قشون‌های زودعمل در حیط سازمان‌های با نفوذ جامعه جهانی یک قطار عهده‌داری‌های بین‌المللی را دارا بودند. با نیروهای مسلح کشورهای با ما همپیمان پیوسته مشق‌های مشترک وسیع نظامی دایر می‌نمایند و در صورت تهدید همه گونه خطر نیروهای آن برای امنیت تاجیکستان عزیز و نگاه داشتن فضای صلح و ثبات دولت عزیزمان همیشه در صف اول مبارزه قرار می‌گیرند. چیست استقلالیت؟ سربلندی و سرافرازی به جان، قدر خود بشناختن تا جاویدان. قصر بنیادی سعادتمندی است، نخل شیرین میوه پیوندی است. اینک با قدم‌های صفی افسران و سربازان قواهای حربی هوایی و مدافع ضد هوایی قواهای مسلح در میدان قدم میزنند. این دو نوع قشون با نظر داشتی هدف و وظیفه‌های یگانه سال 2005 متحد گردانیده شدند. در عین زمان قواهای حربی هوایی و مدافع ضد هوایی با معاصرترین تکنیک و لوازمات غربی مجهز گردانیده شده. هیئت شخصی آن با آمادگی بلند جنگی از زمین فضای جمهوری را نظارت و از فضا سرحدات زمینی تاجیکستان عزیز را محافظت می‌کنند. چیست استقلالیت؟ در سر منبر سر ننگ است و نام، گل شمیدن از گلستان مقام، باشد از اجداد سامانی پیام، که همین دانید عمری بر دوام. اینک کارمندان میلیسیای وزارت کارهای داخلی جمهوری تاجیکستان در مرکز میدان برگزاری این چاره‌بینی قدم میزنند. کارمندان میلیسیا هنوز از روزهای نخستین صاحب استقلالی تاجیکستان عزیز چون سپری با اعتماد ترتیبات جمعیتی در مبارزه علیه همه گونه ظهورات نامطلوب و بهر معتدل نگاه داشتن وضعیت داخلی مملکت نقش کلیدی می‌بازند. ریاست وزارت کارهای داخلی در نقلیات نیز اشتراکچیان فعال پرتهای حربی اند. هیئت شخصی این ریاست فعالیت فوری خدمتی خود را با مقصد تأمین ترتیبات جمعیتی و پیشگیری نمودن جنایتکاری در فرودگاه و راه آهن به راه مانده در حفظ بخطری مسافران و یا سیاحان خارجی سهم نمایان دارند. در مرکز میدان کورسانتان اکادمی وزارت کارهای داخلی قدم میزنند. این اکادمی ماه دکامبر سال 2000 در زمینه مکتب عالی وزارت کارهای داخلی تشکیل یافته. آن دارای 6 فاکولته و 23 کافدرا میباشد و از روی 7 اختصاص متخصصان ورزیده ساحه آماده می نماید.
عین حال بیش از 80% هیئت راهبری کننده مقامات کارهای داخلی را مسخ ختم کنندگان این مکتب عالی تشکیل می‌دهند. حالا در میدان خدمات دولتی محافظه وزارت کارهای داخلی جمهوری تاجیکستان قدم میزنند. این خدمات یکی از جزءهای ترکیبی مقامات کارهای داخلی به شمار رفته. محافظت مهمترین بنا و مؤسسه های دولتی و جمعیتی، منزل های استقامتی و انشاءات های دارای اهمیت حیاتا مهم را بر دوش دارد. در میدان خدمتچیان حربی قشون‌های وزارت کارهای داخلی قدم می‌زنند. قشون‌های داخلی یکی از شاخه‌های قوه‌های مسلح جمهوری بوده. افسران و سربازان آن بهر پایداری و آرامی و ثبات در داخل کشور، حفظ ترتیبات جمعیتی، تأمین امنیت و بی‌ضررگردانی گروه‌های متشکل جنایی وظیفه‌های مشخص را بر عهده دارند. قشون‌های داخلی مملکت در برابر دیگر ساختارهای نظامی کشور در راه بلند برداشتن اقتدار مدافعی دولت صاحب استقلالمان عزمی قوی و نیروی شکست ناپذیر دارند. می کنم شکرانه هستی رحمانی تو، کشوری خورشیدی من، نور در رنگم توی. می سرایم می ستایم من تو را با خون دل، ای وطن ای تاجیکستان، ساز و آهنگم توی. تاجیکستان آری من، ناموس من، ننگم توی. سرنوشتی پاک در پیشانه سنگم توی. تاجیکستان خاندانی بختی من، ای تختی من. 7 گردون 7 اختر 7 اورنگم توی. حالا در میدان کارمندان سرریاست خدمات دولتی آتش‌نشانی وزارت کارهای داخلی قدم میزنند. هیئت شخصی این خدمات در همه شهر و نواحی مملکت در سمت نجات حیات آدمان، مال و اموال آنها از آتش، پیشگیری نمودن بنا و انشاءات گوناگون، منزل زیست شهروندان و هزارها حالتهای دیگری پیشگیری از سوختار کارهای زیادی سودمند را عملی می نمایند و در سمت فعالیت صاحبی دائما مهارت و ملکه بلند نشان می دهند. حالا در میدان یک گروه جوانان فعال اوانگارد قدم میزنند. این گروه جوانان با حس بلندی وطن دوستی، صداقت و صمیمیت به دولت و ملت و اعتماد و باوری به فردای درخشان این سرزمین اجدادی در هماهنگی با کارمندان مقامات کارهای داخلی در تأمین ترتیبات جمعیتی همکاری زیش داشته، چون جوانان فعال کشور در همه چاره‌بینی‌های سطح جمهوری اشتراک فعالانه می‌نمایند. در پی جوانان اوانگارد این چنین شعبه‌های ریاست وزارت کارهای داخلی حدود شهر دوشنبه نیز در این پرد تنتنوار قدم می‌زنند. اینک با قدم‌های متنتن ریاست واحدهای تعیینات مخصوص میلیسیای وزارت کارهای داخلی مملکت در میدان قدم می‌زنند. این جزء تعیینات مخصوص مسئولیت بسیار وزنین و از دیگر جانب خیلی خطرناک را بر عهده داشته. هیئت شخصی آن قریب در تمام عملیات‌های بی‌ضررگردانی افراد جنایت پیشه شرکت فعالانه می‌کنند و همه سپارش‌های به ذمه داشته را سریع وقت و در سطح بلند اجرا می‌نمایند. حالا در میدان کورسانتان کالج میلیسیا قدم میزنند. کالج میلیسیا سال 2014 با دستگیری پیشوای ملت محترم امام علی رحمان در شهر کولاب برای تیار نمودن متخصصان مقامات کارهای داخلی تأسیس داده شد که به آن در برابر دیگر شهروندان اینچنین یتیمان و بی‌پرستاران و فرزندان کارمندان حفظ حقوق که هنگام اجرای وظیفه‌های خدمتی فوت دیدند و تعلیم و تربیت فرا گرفته می‌شوند. عین حال در میدان
خدمتچیان حربی کمیته دولتی امنیت ملی جمهوری تاجیکستان قدم میزنند. در این پرد حربی هیئت شخصی کمیته دولتی امنیت ملی جمهوری تاجیکستان را کارمندان دستگاه مرکزی این کمیته، ریاست و شعبه های تابع آن، دانشجویان اکادمیای این نهاد قدرتی، واحدهای تعیینات مخصوص، خدمات کماندنتی، راته‌های مخصوص گردانیده شده و دیگر جزء اتامهای تابع آن تشکیل می‌دهند. کمیته دولتی امنیت ملی جمهوری تاجیکستان قسم ترکیبی سیستم تامین امنیت ملی جمهوری تاجیکستان بوده. هیئت شخصی آن در دایره عهده‌داری‌های خدمتی به خطری جمعیت، امنیت شخص و دولت را از تهدید خطرهای داخلی و بیرونی تأمین می‌نماید. خدمتچیان حربی کمیته دولتی امنیت ملی جمهوری تاجیکستان در همه حالت آمادگی خوبی حربی داشته. هیئت شخصی آن برای عملیات‌های مهم و مخصوصاً مهم سفربر کرده می‌شوند و همان وظیفه و عهده‌داری‌های پرمسئول خدمتی را سریع وقت و در سطح بلند اجرا می‌نمایند. آفرین بر خلق تاجیک، پیشوا دارد کنون، پیشوای با دل خلق آشنا دارد کنون. از میان آب و آتش با سری بالا گذشت، پیشوای مردمی درد آشنا دارد کنون. پیشوا آمد به ملت، خلق تاجیک شد بلند، در میان خلق عالم جایگاهش مستمند. منبر عالم شنیده هر تمنای ورا، هر تمنایش کشاده دردها را بند بند. اینک به میدان افسران و سربازان کمیته حالتهای فوق‌العاده و مدافعه گرجدنی نزد حکومت جمهوری تاجیکستان وارد شدند. کمیته حالتهای فوق‌العاده و مدافعه گرجدنی نزد حکومت جمهوری تاجیکستان کمیته امداد و نجات بوده. وظیفه های اولین درجه آن پیشگیری و آگاه کنی مردم از آفتهای طبیعی و تکنوگنی، رسانیدن کمک عملی به اهالی آسیب دیده و برطرف نمودن عاقبت‌های حالت‌های فوق‌العاده می باشد. تاجیکستان آب و خاکم، آب و خاکی پاکی توست. تو مرا هم جای جان، هم جای دل، هم جای چشم. من قدم چون می نهم در زیر پایم خاکی توست. گرد خاکت را تبرک می نهم بالای چشم. حالا به میدان محصلین کافدره حربی دانشگاه ملی تاجیکستان وارد شدند. در برابر دسته های کافدره حربی دانشگاه ملی تاجیکستان همزمان در این پرد حربی استادان و دانشاندوزان اکادمی اداره کنی دولتی نزد پرزیدنت جمهوری تاجیکستان و دانشگاه دولتی تجارتی تاجیکستان نیز شرکتی فعالانه می نمایند. در کافدره حربی دانشگاه ملی تاجیکستان از روی 5 اختصاص نظامی از جمله کماندیر وزواد سواره تیرانداز در ماشین‌های زیر پوش، معاونان کماندیر رات آید به کارهای سیاسی تربیوی، کماندیران وزواد رادیو علاقه، کماندیران وزواد محافظتی کیمیاوی و به حیث ترجمان‌های حربی افسران احتیاطی آماده می‌نمایند. امروز در کافدره حربی جهتی در سطح ضروری برای ماندن سطح و صفت تعلیم و تربیه دانشجویان تمام شرایط ضروری فراهم آورده شده است. ختم کنندگان کافدره حربی بعد پوره به اتمام رسانیدن برنامه‌های تعلیمی عهده‌دارند که خدمت حتمی حربی را در صف قوه‌های مسلح جمهوری تاجیکستان به مهلت 12 ماه ادا نمایند و بعد ادای خدمت حتمی عسکری آنها با رتبه حربی لیتنانت خرد احتیاطی سرفراز گردانیده می شوند. عین حال در کافدره دانشگاه ملی تاجیکستان نزدیک 30,000 نفر دانشجو
تحصیل علم نظامی می نمایند. یکی از دستاوردهای اساسی و بزرگ جوانان در زمان استقلال دولتی این توجه پدرانه پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امام علی رحمان نسبت به نسل سازنده کشور به حساب می رود. به حکمت هم نیست که نسل جوان کشور سرور دولت را پیشوای جوان پرور عنوان می کنند و جمهوری تاجیکستان در میان مملکت‌های اتحاد دولت‌های مستقل نخستین کشور است که قانون درباره جوانان و سیاست دولتی جوانان را قبول نموده است. جوانانند هم معمار و هم نقاش آینده، سزاوارند بر امروز و بر فردای آینده، با علم و با عمل در زندگانی عاقل و دانا، فداکارند در آبادی این ملک پاینده. شرفمندند با دانش و با رفتار ارزنده، توانایند با کردار و با پیندار ارزنده، سخنگوی و سخندانند در تالار و محفل‌ها، به منبرها سخندانند با گفتار ارزنده. حالا به میدان محصلین کافدر حربی دانشکده تربیت جسمانی تاجیکستان وارد شدند. هیئت دسته این کافدر حربی را در این پرد حربی دانش اندازان دانشگاه آموزگاری تاجیکستان، دانشکده مالیه و اقتصاد و دانشگاه تکنولوژی تاجیکستان هماهنگی می نمایند. کافدر حربی دانشکده تربیت جسمانی تاجیکستان از روی 4 سیکل عمل نموده در مرحله خاتموی جمع آمد و مشغولیت‌های تیاری حربی و تعلیمی دانشجویان آن در قسم‌های نظامی وزارت مدافع جمهوری تاجیکستان و پایگاه‌های کافدر حربی نزد مؤسسه‌های تحصیلات عالی کسبی به طور نظریوی و عملی گذرانیده می‌شوند. کافدر حربی دانشگاه تربیت تاجیکستان افسران احتیاطی را از روی اختصاص کماندیران وزواد سواره تیرانداز در ماشین زیرپوش جنگی و سرداران آمادگی جسمانی را بهر تشکیل تعلیمات دفاعی حربی تیار می‌نمایند. عین حال در کافدر حربی دانشکده تربیت جسمانی تاجیکستان زیاده از 4000 نفر دانشجویان تحصیل علمی حربی می‌کنند. البته تشکیل کافدرهای حربی در نزد مؤسسه‌های تحصیلات عالی کسبی دولتی جمهوری تاجیکستان امکان می‌دهد که جوانان کشور در برابر از برنمودن اختصاص‌های گوناگون، اینچنین از آموزش فن‌های دقیق نظامی، استفاده سلاح و مهمات حاضر زمان جنگی و عموماً از علوم حرب و ضرب برخوردار گردند و هنگام خدمت حتمی حربی دانش و ملکه اندوخته خیش را در قسم‌های نظامی باز هم صیقل دهند. جوانان بین مقدس این وطن را همچو جان دانند. شکوفایی و رشد ملک از علم و ادب خوانند. خرافاتی و افرافی بود آیین بیگانه، اگر بینند گمراه زراه بد بگردانند. جوانی را دلیری زیرکی و ننگ می‌زیبد، اراده روحی سالم بازوی چون سنگ می‌زیبد، جسوری و فداکاری چون پیشاهنگ می‌زیبد، خودافروزی براهی دانش و فرهنگ می‌زیبد. در دوام سالهای صاحب استقلالی کشور تحت سیاست خردمندانه پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امام علی رحمان مقام و موقع جوانان در جامعه به مراتب بلند گردیده، جلب بیشتری آنها به کارهای جمعیتی و اداره کنی، سهم این قشر فعال جمعیت را
در پیشرفت و آبادی مملکت بیشتر نمود. این است که از روزهای نخستین استقلال دولتی جوانان مملکت در رشد تمام ساحه‌های اقتصادی اجتماعی کشور خدمت صادقانه نمودند. در صف قوه‌های مسلح، حفظ سرحد دولتی، ثبات و آرامی و حیات آسایشته مردم تاجیکستان سهم بسیار ارزشمند گذاشتند. حالا مسئولین کافدره حربی دانشگاه تکنیکی تاجیکستان در هماهنگی با دانشکده سیاحی صاحبکاری و خدمت در مرکز میدان قدم میزنند. کافدره حربی دانشگاه تکنیکی تاجیکستان از روی 3 اختصاص کماندیران وزواد توپچیان را تیار می نماید. دانشجویان در دام 2 سال تحصیل در این کافدره حربی به حیث کماندیران وزواد ارتیلری ریاکتیوی، باتری مینه انداز و وزواد ارتیلری دیویزیونی آماده کرده می شوند و بعد ختم کافدره مذکور طبق طلبات قانون جمهوری تاجیکستان درباره عهدهداری حربی و خدمت حربی به مدت 1 سال به خدمت حربی جلب می گردند. این حال در کافدره حربی نزدیک 4000 نفر دانشجویان تحصیل می نمایند که در دوران استقلال دولتی جمهوری تاجیکستان آن را البته 17000 نفر ختم نمودند. در حال حاضر اکثر ختم کنندگان کافدره حربی دانشگاه تکنیکی تاجیکستان در همه ساختارهای قدرتی مملکت کار و فعالیت نظررس دارند. تاجیکستان دل من، نبض دل و جان منی. تاجیکستان دل من، هستی و ایمان منی. فخرم از کوه و دمن، ثروت ناتکرارت، هر قدم منظره و باغ و گلستان منی. تاجیکستان قلب من، دنیای من، جانی منی. تاجیکستان هستی و وجدان و ایمانی منی. تاجیکستان مسکن نسل نوی آینده ساز. تاجیکستان رشد فرهنگ نیاگانی منی. اینک دانش‌آموزان کافدره حربی دانشگاه اگراری تاجیکستان در هماهنگی با دانشگاه اسلاویانی تاجیکستان وارد میدان شدند. فعالیت کافدره حربی دانشگاه اگراری تاجیکستان هنوز از سال 1965 منشأ گرفته. در آن از روی 2 اختصاص نظامی از جمله کماندیران وزواد سواره تیرانداز در ماشین‌های جنگی پیاده نظام و معاون کماندیران رات آید به اسلحه و تکنیک حربی آماده کرده می شوند. این حال در کافدره حربی دانشگاه اگراری تاجیکستان 4000 نفر دانشجو در 4 سیکل تحصیل می نمایند و از دوره تأسیس یابی آن را البته 38000 نفر دانشجو ختم نموده است. عموما در جمهوری تاجیکستان 8 کافدره حربی در نزد مؤسسه های تحصیلات عالی کسبی دولتی جمهوری تاجیکستان فعالیت می نمایند و در آنها از راه 11 اختصاص به قیدگیری حربی 28700 نفر دانشجویان تحصیل علوم نظامی می نمایند. با تحکیم استقلال دولتی امروز پایگاه های مادی و تکنیکی تمام کافدره حربی که مؤسسه های تحصیلاتی عالی کسبی دولتی با سیمخانه های مجهز درسی، میدانچه های صف آرایی و خدم زنی، شهرچه های تکتیکی و تیراندازی، مهندسی سپیاری و با دیگر شرایط های معاصری آموزشی مجهز گردانیده شده. برنامه های تعلیمی دانشجویان سری وقت در سطح ضروری و طبق طلبات معیارهای حاضر زمان حربی تشکیل و براه مانده می شوند. تاجیکستان
اختری رخشنده عصری نوین. تاجیکستان تو صفا بخشنده روی زمین. تاجیکستان وحدتت را لایقی 100 آفرین. تاجیکستان تاجیکان را تاج دنیا را نگین. حالا در میدان هیئت ذخیره‌های سفربری قدم میزنند. قوه‌های احتیاطی یا خود ذخیره‌های سفربری را اساساً شهروندانی تشکیل می‌دهند که در قید کمیسریت‌های حربی ولایت‌ها و شهر و ناحیه‌ها قرار دارند و در صورت تهدید خطر به دولت آنها با تکنیک‌های خواجگی خلق، قوه و واسطه‌های مادی تکنیکی و دیگر لوازماتی که برای سفربری ضرورند دعوت کرده می‌شوند. در صورت هجوم ناگهانی و یا تهدید خطر به دولت در همه گارنیزون‌های جمهوری و هر یک شهر و ناحیه‌های مملکت ستاد منطقه مدافع حدودی تشکیل کرده می شود و ذخیره‌های سفربری وظیفه‌دار می‌گردند که تا رسیدن قوه‌های اساسی مدافعی بر ضد حمله دشمن ایستادگی نمایند. علاوه بر این از حساب هیئت ذخیره‌های سفربری وزوات راتها و بتالون‌ها تأسیس داده می‌شوند و موافق به اختصاص‌های حربی آنها برای تقویت دادن نیروهای جنگی به هیئت قوه‌های مسلح سفربر می‌گردند. در دوام سال روان ضمن تشکیل یک قطار چاره‌بینی‌های نظامی وابسته به آموزش ذخیره‌های سفربری، ده‌ها هزار نفر شهروندان اختیاری به کمیسریات‌های حربی محلی زیست حاضر شده آمادگی خویش را برای حمایه مرز و بوم دولت صاحب استقلالمان بیان داشتند. کنون در میدان افسران دستگاه مرکزی وزارت مدافعه و ستاد گنرالی قوه‌های مسلح جمهوری قدم میزنند. البته افسران در هر دور و زمان محک اساسی همه گونه ارتش را تشکیل میدهند. در حال حاضر فایز زیادی افسران وزارت مدافعه تاجیکستان دارای معلومات عالی حربی بوده هیئت رهبری کننده این مقامات بلندپایه قدرتی در سمت پرگردانی و تأمین صف‌های دیگر ساختارهای قدرتی مملکت با افسران کسبی سهم ارزنده دارد. اینک افسران و دانشجویان دانشکده حربی وزارت مدافعه به میدان وارد شدند. دانشکده حربی با قرار حکومت جمهوری سال 2002 در زمینه کالج عالی حربی تاجیکستان که از سال 1993 عمل میکرد تأسیس یافته است. مسائل وابسته به تأمین شرایط‌های همه‌جانبه این مؤسسه عالی تعلیمی حربی دائما در پرتو توجه پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امام علی رحمان قرار دارد، زیرا باری گران آماده سازی افسران کسبی یا خود کادرهای ملی برای ارتش جوان تاجیکستان بر دوش این دانشکده واگذار است. عین حال در دانشکده حربی از روی 18 اختصاصی نظامی افسران کسبی آماده کرده می شوند. حالا به میدان افسران اگنتی نظارت دولتی مالیوی و مبارزه با کروپسیون جمهوری تاجیکستان وارد شدند. این مقامات از روزهای اول تشکیلیابی در تمام شاخه‌های حاکمیت دولتی در سمت عملی سازی سیاست دولتی وابسته به امنیت اقتصادی کشور سهم نظررس دارند. حالا در میدان کارمندان خدمات اجرایی نزد حکومت جمهوری تاجیکستان قدم میزنند. اجراچیان خدمات مذکور در مدت فعالیت خود بهر تطبیق سیاست دولتی در سمت رشد استحصال اجرا، حمایه و برقرار نمودن حقوق پایمال گردیده مقامات دولتی، شهروندان و شخصان واقعی و جامعه کارهای زیاد و نظررس را انجام می‌دهند. کنون در میدان کارمندان مقامات انداز نزد حکومت جمهوری تاجیکستان قدم میزنند. هیئت کارمندان مقامات انداز کشور طی 30 سال دوران استقلال دولتی از هر جانب رشد و نمو کرده
آن به یکی از نهادهای بانفوذ مملکت تبدیل یافته است و در همه سمت‌های فعالیت ساحوی کارهای نظررس را انجام می‌دهد. در مرکز میدان افسران و سربازان بریگادای پاسبانی کننده سرریاستی اجرای جزای جنایی وزارت عدلیه جمهوری تاجیکستان قدم میزنند. هیئت شخصی این بریگاد وظیفه‌های بسیار مهم و مسئولیتناک را اجرا نموده حفظ و پاسبانی همه مؤسسه‌های اصلاحی این سرریاست بر دوش آنها واگذار است. کنون افسران اگنتی نظارت مواد نشع‌آور نزد پرزیدنت جمهوری تاجیکستان در مرکز میدان قدم میزنند. جهد و تلاش‌های این اگنتی بهر عملی نمودن سیاست دولتی در سمت نظارت، مبارزه و معاملات غیرقانونی واسطه‌های نشعه‌دار، پیشگیری نمودن نشأه‌مندی و هماهنگسازی فعالیت تشکیلات‌های جمعیتی و سازمان‌های بین المللی بسیار نظررس میباشد. در مرکز میدان کارمندان پروکراتور گنرالی جمهوری تاجیکستان در هیئت دو دسته قدم میزنند. فعالیت این مقامات از نظارت اجرای قانونها، تأمین ولایت قانون، تحکیم قانونیت، حفظ حقوق و آزادی‌های انسان و شهروند، اینچنین منفعت‌های دولت و جامعه عبارت بوده در مملکت فضای یگانه حقوقی را فراهم می‌آورند. در مرکز میدان کارمندان دستگاه مرکزی خدمات گمرک نزد پرزیدنت جمهوری تاجیکستان قدم میزنند. هیئت شخصی این خدمات در تمام قلمرو جمهوری فعالیت پرثمر داشته وابسته به وظیفه و عهدهداری‌های ساحوی کارهای بسیار نظررس را عملی می‌نمایند و در مبارزه علیه قاچاق همه گونه مال و محصولات غیرقانونی به تاجیکستان نقشی کلیدی می‌بازند. در مرکز میدان خدمتچیان حربی قشون‌های سرحدی قدم میزنند. در این پرد حربی هیئت شخصی این جزء ترکیبی قوه‌های مسلح را خدمتچیان حربی این نهاد قدرتی، استادان و دانشجویان دانشکده عالی سرحدی و افسران و سربازان قسم و واحدهای نظامی آن تشکیل می‌دهند. متخصصان ساحلی یا خود افسران کسبی برای پرگردانی جزء و تام‌های خشون‌های سرحدی اساساً در دانشکده عالی سرحدی مملکت و بیرون از کشور آماده کرده می‌شوند. علاوه بر این در تابعیت این شاخه قوه‌های مسلح مکتب پرپرشکی و مرکزهای تعلیمی نیز عمل می‌کنند که از حساب سربازان متخصصان خرد نظامی سرحدی آماده می‌گردند. به مسائل تحکیم و تقویت بخشیدن قدرت و توانایی و تشکیل کار و فعالیت قشون‌های سرحدی از جانب پیشوای ملت سرفرمانده عالی قوه‌های مسلح گنرال ارتش امام علی رحمان غمخواری زیاد ظاهر کرده می شود. در عین زمان جزء و تام‌های قشون‌های سرحدی با مسئولیت بلند از وطن و وطنداری قادرند مرزهای دولتی تاجیکستان محبوب را پر نظارت و محافظت نمایند. هر کسی از دوستی مهمان خلق ما شود، دوستی و راستی را زین چمن جویا شود. دوستان را جا همیشه دیده و دلها شود، قدری او در نزد خلقم باز هم بالا شود. پاسبانی سرحدی گل دست تقدیمش کند، دست گل با دوستی پیوسته تقدیمش کند. هر کسی با چشم بد سازد به سوی ما نظر، یا که خواهد ذره آرد به ملک ما ضرر. می شود از دست سرحدبان ما بی بال و پر، قصد هر یک فتنه جو را می کند زیر و زبر. چون که اینجا پاسبان تاجیک پسر ایستاده است، جان خود را کرده در سرحد سپر ایستاده است.
اینک افسران و سربازان قراول فخری، پالک تأمیناتی و اداره کنی ستاد گنرالی قوه های مسلح و مرکز میدان برگزاری چاربینی وارد شدند که آنها در تن با سر و لباس های نظامی که نشانه یا خود تجسمگری سه نوعهای قوه های مسلح جمهوری تاجیکستان است گذشت نظامی دایر می نمایند. باز هم شکرانه یزدان و مردانی اصیل بهر صلح پای برجا قهرمانی کرده اند. گردن نومیدی 100 ساله را بشکسته اند. بهر خاک پاک کشور جان فشانی کرده اند. ارکستری حربی متحده عبارت از 200 نفر امروز در این پرد از جانب هیئت شخصی ارکستری حربی مجموعه سازهای نفسی بستکاران شناخته تاجیک زاکر جان نشانов، فاضل صالحov، شادمان پولادی، رستم صادقov و دیگر که در دوران استقلال دولتی جمهوری تاجیکستان به آهنگ درآورده شدند سین گذشت نظامی صدا دادند. به مناسبت جشن 30 سالگی استقلال دولتی جمهوری تاجیکستان در مرکزهای مأموری تمام ولایت‌ها و هر یک شهر و ناحیه‌های جمهوری نیز با جلب قسم واحدهای نظامی قوه‌های مسلح جزو تامهای ساختارهای قدرتی مقامات حفظ حقوق کشور و هیئت ذخیره‌های سفربری پرادهای حربی دایر شدند که شماره اشتراکچیان آن را مجموعاً زیاده از 162,000 نفر تشکیل می‌دهند.